دوستان عزیز، واقعی تاریخی را بازگو می‌کنیم که قرآن آن را با نگاشتن خود جاودان کرده است. آن واقعی عجیب تاریخی با آتش افکندن خلیل الله ابراهیم علیه السلام است. قوم نمرود تصمیم گرفته بودند که او را طعمه آتش کنند. آنها با این عمل می‌خواستند از ابراهیم علیه السلام قصاص گرفته خدایان خود را نصرت دهند. قوم نمرود برای به دست آوردن ثواب همه هیزم زیاد جمع کردند. خندق بزرگ شکافتند و آن را به هیزم پر کردند. روز مجازات خلیل الله علیه السلام را معین کرده تمام مردم را جمع آوردند تا جزای این جوان در نظر آنان سرکش را به نمایش گذارند. می‌خواستند همه مردم ببیند تا عبرت برای همگان شود و دیگر کسی جرأت نکند علیه خداهای آنان بدگویی کند یا زیان رساند. مردم جمع شدند و از بالای تپه و بلندی ها آتش افروخته را تماشا می‌کردند. آتش چنان بزرگ و خندق چنان تفسان بود که نزدیک شدن به آن امکان نداشت. به این خاطر منجنیق آوردند تا ابراهیم علیه السلام را در آن سوار نموده سوی آتش هوا دهند. لحظه حساس فرا رسید و دست و پای خلیل خدا علیه السلام را بستند و برای انداختن سوی آتش آماده کردند. با امر خداوند در آسمان و زمین حالت فوق‌العاده اعلان گشت. همه فرشته ها به پا ایستادند. نزد ابراهیم جبرئیل امین علیه السلام آمد و به او خدمت عرض نمود. ابراهیم علیه السلام گفتند: من حاجت خود را تنها به خدایم خواهم گفت. فرشته باران باشد هر لحظه انتظار امر الهی بود تا فرمان شود و باران فراوان بر آتش ریزد و آتش خاموش گردد. این لحظه نیروی آسمان دخالت کرد و به واسطه به آتش فرمان آمد: یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. ای آتش برای ابراهیم سرد و سلامت شو. قوانین عالم هستی محکم و استوار و بر دوام است. طبق قانون هستی آتش سوزنده است. هرچی در آن افتد آن را سوزانیده نابود می سازد. اما طبیعت و قوانین آن در زیر تسخیر فرمان خداوند است. بنابراین وقتی نیروی آسمان دخالت کند قوانین هستی از عمل باز می ایستد. اینجا خداوند برای خلیل خود علیه السلام چند لحظه قانون طبیعت را دیگر کرد و او از درون آتش به سلامت بیرون آمد. ابراهیم برای یکتاپرستی و توکلش به خدا به این مکافات سزاوار شد و نام ایشان جاودانی ماند. یکی از دعاهای ایشان: رب هب لی حکما و الحقنی بالصالحین واجعل لی لسان صدق فی الاخرین است. یعنی پروردگارا به من دانش در دین ببخش و مرا به شایستگان پیوست کن و برایم در آیندگان نام نیکی جاودان عطا بنما. سلام خدا بر امام توحید و توکل ابراهیم خلیل الله علیه السلام.